بسم الله الرحمن الرحیم. در این لکچر ما سری deposits کار میکنیم که چطور ما deposits کاکده میتونیم در کویک بوک دسکتاپ. ما در سه نوع deposits در اینجا کار میکنیم. یک از کستمرز یا مشتری که ما چه که پیسه ریسیو کردم، ما برش اجناس سیل کردم، از اونا پیسه گرفتم، چطور ما ای دیپوزیت کرده میتونیم یا در ریکارد ای ریکارد کرده میتونیم. دیگه که هستن از اونر یا مالک هستن، مالک با کمپانی یا بیزنس پیسه میاره، چطور او ما در کویک بوک ریکارد کرده میتونیم. و دیگه که هستن از دونر هستن. از دونر اگر اینجا داشته باشیم و دونر به ما پیسه روان کرد، چطور ما در کویک بوک او پیسه ریکارد کرده میتونیم. پیش از اینکه ما ای را ریکارد کنم، شما در ریپورتس و فینانشل کمپانی فینانشل بالانس شیت استندر کلیک میکنم. اینجا شما یک اکاونت به نام undeposited funds که 6 لک هستن ای ما داریم، به خاطر که ما از کستمر پیسه گرفتم ولی دیپوزیت نکردم. ما از دو جای undeposited fund deposit کرده میتونم. یک از بانکینگ میک deposit سر از که کلیک میکنم ای صفحه اوپن یا باز میشه، و یا از هوم پیج ریکارد deposit سر از کلیک میکنم. اینجا ما از کستمر که 6 لک روپی یا افغانی گرفتیم ای دیپوزیت نکردم در اکاونتینگ ریکارد در کویک بوک. ای ما سر زی کلیک میکنم، بعد سر اوکی کلیک میکنم. اینجا اکاونت با کدام اکاونت ای پیسه شما دیپوزیت میکنی. اگر مثال با بانک ای دیپوزیت میکنی یا در کش ان هند که در دفتر شما داری، اینجا ریسیو فرام ای کستمر است، از کدام کسی پیسه گرفته. اینجا که هستن undeposited fund from account، از کدام اکاونت ای پیسه با کش ان هند روان میکنی، با دیپوزیت میکنی. undeposited fund ما پیش یک اکاونت داشته بودیم. اینجا میمو هستن که شما نوشته میکنی کش دیپوزیتد ایتو نوشته کرده میتونین. دیگه که هستن پیمنت میتد هستن که با کدام میتد ای پیسه در کش این هند اکاونت شما دیپوزیت میکنی. ما سر کش یا از چیک از دیگه میتد هستن، سر کش کلیک میکنم. اینجا که هستن اماونت 6 لک هستن. ای کش بک گوز تو، اگر میخواهی از این پیسه اتوماتیکلی با دیگه اکاونت، فور اگزامپل پی تی کش است که ما در دفتر دارم، از روزانه استفاده میکنم، برای روان کنی شما میتونین ای انتخاب کنی یک اکاونت و در اینجا میمو برش نوشته کنی و اینجا چی اماونت. سر از ای که ریکارد کردیم، ما سر سیف انکلود کلیک میکنم. باز میرم با کمپانی فینانشل و بالانس شیت استندر، شما undeposited اکاونت چی شد؟ صفر شد، از اینجا گم شد. اینجا کش ان هند شما دیده میتونه که چه اماونت برش دیپوزیت شد، 6 لک. اگر میخواین از دونر پیسه ریکارد کنین، شما بین دونر بر شما پیسه روان کرد، میک دیپوزیت سر از کلیک میکنین. اینجا ما کش ان هند انتخاب میکنم اکاونت و از اینجا شما میتونین دونر که از کدام دونر که بر شما با کدام پروژه پیسه روان کرده او را انتخاب کنید. اینجا که ما سر یون دی پی ای از ما دونر سر که کلیک کردم، باز بر ما معلوم نمیشه که با کدام پروژه ای پیسه روان کرده. در وقتی که شما از یک دونر 2 یا 3 تا پروژه داشته باشین، شما همیشه باید جاب را انتخاب کنین که سر جاب کلیک کنین. اینجا دونر و جاب هر دویشان میه. اینجا اکاونت است، از کدام اکاونت ای پیسه شما مثال ریسیو کردین. فور اگزامپل ما این سرویسز اکاونت انتخاب میکنم، به خاطر که ما در مقابل پیسه به دونر خدمات عرضه میکنم. اینجا کش میمو ما نوشته میکنم که کش ریسیو from donor
for providing services. اینجا در میمو هر چیز که شما نوشته کرده میتونین، اگر نوشتم نکنین مشکل نداره. اینجا پیمنت میتد است، با کدام میتدی پیسه شما گرفتین. فور اگزامپل کیش هستن، چک، امریکن اکسپرس، دیسکور، ماستر کارت، ویزا، دیبت کارت و چک و اینجا اماونت شما نوشته کرده میتونین که چک اماونت هستن. فور اگزامپل چارلی سری سیف اینکلوز کلیک میکنم، ریکارد میشه. اگر اونری کمپانی پیسه آورد بر شما با مصارفات روزانه، او چطور ریکارد کرده میتونین. از اینجا شما اونر ادر نیم، ما فر اگزامپل اونر به نام عثمان خان دارم، ای را انتخاب میکنیم. اینجا فرام اکاونت از کدام اکاونت هستن، ما یک اکاونت برش جو کرده بودم که اونر کانتریبیوشن، به نام اونر کانتریبیوشن. شما میتونین یک اکاونت جور کنین با خاطر یا خود میتونین از ایکویتی استفاده کنین، اونر ایکویتیز. خب ما چی اینجا انتخاب کردم، اونر کانتریبیوشن، به خاطر که ای اونر همکاری با ای آفیس کرد. اینجا ما نوشته میکنم که کش receive from owner for office operations. اینجا پیمنت میتد که هستن، ما کش انتخاب میکنم و اماونت فور اگزامپل اونر 1,00,000 افغانی آورد. اینجا اماونت نوشته میکنم. اینجا که هستن سری سیف این کلیک میکنم، ایچی میشه ریکارد میشه. باز میرم در ریپورتس کمپانی فینانشل بیلانس استاندارد، شما در اینجا دیده میتونین کش این هند که چک دیپوزیت برش شد. ای undeposited fund بود که ای را دیپوزیت کردم، سرویسز که از دونر و اونر کنتریبیوشن.